سلام، من حسام هستم و توی این ویدیو میخوام بهتون کمک بکنم اگر میخواید یک گوشی از برند شیائومی بخرید دقیقا متوجه باشید که جایگاهش به چه ترتیبی، اسمشون ممکنه یه مقدار گیج کننده باشه. سری می رو داریم، سری می نوت رو داریم، سری می میکس رو داریم، سری می مکس رو داریم، سری می ای رو داریم و دو تا برندی که از دل شیائومی اومدن بیرون، ردمی و پوکو، و البته یه برند بلک شارک که مخصوص گیمینگ آخر سر بهش میپردازم. از سری می شروع میکنم که پرچمدارای شیائومی ان، توی اونها از بهترین چیپست ها، بروزترین چیپست ها و دوربین ها استفاده میشه که اتفاقا بسیار گوشی خوبی ان. سال به سالم آپدیت میشه، می 9 می 10 می 11. ممکنه یه پسوندی هم بعد از اون قرار بگیره مثل پرو یا اولترا، مثل گوشی می 11 اولترا که خب نسبت به اون ورژنی که اون پسوند رو نداره عملکرد بهتری رو داره، مشخصات قوی تری رو داره. ممکنه یه حرف هم بعدش قرار بگیره مثل می 9 تی که نسبت به اون ورژن اصلی ممکنه که مشخصات متفاوتی رو داشته باشه. اگر بخوام یه مثال براتون بزنم، گوشی می 10 رو با می 10 تی بخوام مقایسه بکنم، گوشی می 10 صفحه نمایش سوپر امولد 90 هرتزی داره ولی گوشی می 10 تی صفحه نمایش آی پی اس ال سی دی 144 هرتزی داره. یه همچین تفاوت‌هایی با هم دیگه دارن. از آی استفاده کردن، از لایت استفاده کردن، از ایکس استفاده کردن، از سی استفاده کردن. باید اینو توی ذهنتون داشته باشید که موقع خریدن به اون مشخصات توجه بکنید که بتونید دقیقاً اون گوشی رو بخرید که مد نظرتونه. بعد از اون میرسم به سری می میکس که شیائومی میاد از بروزترین تکنولوژی هایی که داره توی اون گوشی رو استفاده میکنه. آخرین دستاوردش گوشی می میکس فولد بوده که یه جورایی رقیب سامسونگ زد فولد 2 از این گوشی هایی که تا میشن ولی خب با قیمت خیلی پایین‌تر. بعد از اون به سری می مکس میرسم که شیائومی میاد توی اونها از یه صفحه نمایش بزرگ با یه باتری با ظرفیت بالا استفاده میکنه که آخرین گوشیش می مکس 3 بوده، مربوط به جولای سال 2018. بعد از اون ادامه پیدا نکرده. بعد از اون میرسم به یه سری جالب از شیائومی به اسم می ای که از پلتفرم اندروید وان استفاده میکنن. اونایی که میخوان یه مقدار از میوآی فاصله بگیرن میتونن برن این گوشی‌های می ای رو خرید بکنن که خیلی به اندروید خام نزدیک و آخرین گوشی که از این سری منتشر شده گوشی می ای 3 بوده، مربوط به جولای سال 2019. یه سری دیگه هم از گوشی‌های شیائومی وجود داره به اسم می نوت که خب هزینه کمتری رو باید براشون پرداخت بکنید، مشخصات معمولی‌تری رو نسبت به اون پرچمدارهای گوشی‌های شیائومی دارن، اما همچنان بسیار گوشی‌های خوبی ان. فقط نکته‌ای که در مورد اونها وجود داره اینه که نباید با پرچمدارهای نوت سامسونگ اشتباه بگیرید که خب مشخصاتشون میگم از پرچمدارها یه مقدار معمولی تره و اون قلم استایلوسی که توی گوشی‌های سامسونگ وجود داره اینجا خبری از اونها نیستش. میرسم به برندایی که زیر مجموعه شیائومی ان. یه جورایی ردمی رو داریم، پوکو رو داریم و بلک شارک رو داریم. از ردمی شروع میکنم که یه مقدار هزینه کمتری رو باید براشون پرداخت بکنید اما همچنان بسیار گوشی خوبی ان. اقتصادی ان، یه جورایی میان رده اقتصادی، خیلی سخت افزار خوبی برای اونها در نظر گرفته شده. توی ایران هم بسیار استقبال شده از این گوشی‌ها. سیستم نامگذاریشون هم اینجوریه که 5 تا حالت رو میتونیم برای اونها متصور بشیم، یا اینکه پیشوند ردمی بخورن یا اینکه پیشوند ردمی نوت بخورن. توی حالتی که پیشوند ردمی داره ممکنه یه عدد بعدش قرار بگیره مثل گوشی ردمی 9، ممکنه که یک حرف هم بعد از اون عدد بیاد مثل گوشی ردمی 9 تی. توی حالتی که پیشوند ردمی نوت داره، اتفاق اول اینه که گوشی ردمی نوت 9 معمولی رو داریم، بعد از اون ممکنه که یک حرف هم پشتش قرار بگیره مثل گوشی ردمی نوت 9 اس، بعد ممکنه که از یه واژه پرو هم استفاده بکنن مثل گوشی ردمی نوت 9 پرو که ممکنه یه مقدار گیج کننده باشه. باید برید مشخصات سخت افزاری اون گوشی‌ها رو با هم مقایسه بکنید که بهترین انتخاب ممکن رو داشته باشید. معمولا توی چیپست یا دوربین یه اختلافات جزئی با هم دیگه دارن. البته علاوه بر این 5 تایی که بهتون گفتم، اخیراً ردمی در کمال شگفتی گوشی داره به اسم ردمی کی 40 پرو که اومده توش از چیپست اسنپ دراگون 888 استفاده کرده که توی پرچمدارای سامسونگ و بقیه برندها میتونید رو پیدا بکنید. یه مقدار سخت‌تر میکنه انتخاب، اما خب اگر به مشخصات گوشی توجه بکنید میتونید بهترین انتخاب ممکن رو داشته باشید. بعد از اون برند پوکو رو داریم که بعد از موفقیت بسیار فوق‌العاده گوشی پوکوفون F1، برند پوکو به صورت مستقل دیگه عمل میکنه و 3 تا رده بسیار مشخص داره: سری M، سری X و سری F. سری M اون یه مقدار اقتصادی تر هستند ولی خب مشخصات بسیار خوبی توی کلاس خودشون دارن. گوشی پوکو M3 رو خودم آنباکس کردم، بسیار گوشی خوبیه
ممکنه یه واژه پرو هم بعد از اون قرار بگیره که خب نسبت به اون ورژن معمولی مشخصات بهتری رو داره. بعد از اون سری X رو داریم که بسیار چیپستای خوبی رو دارن، گیمرها خیلی استقبال کردن از این گوشی ها. این سری هم ممکنه که یه واژه پرو بعدش قرار بگیره، مثل پوکو X3 پرو که نسبت به اون ورژنی که پرو نداره عملکرد بهتری رو داره. و بعد از اون سری F رو دارن که یه جورای قاتل پرچم دارن. بهترین مشخصات گوشی‌های پوکو رو میتونید توی این سری پیدا بکنید. نسبت به اون پولی که پرداخت میکنید واقعا عملکرد بسیار فوق‌العاده‌ای رو بهتون میدن، مثل گوشی پوکو F3 که همونطوری که بهتون گفتم بسیار عملکرد خوبی رو داره. و بعد از اون سری بلک شارک داریم که مخصوص گیمر هاست و سال به سال اون رو هم شیائومی آپدیت میکنه. امیدوارم که این ویدیو به دردتون خورده باشه و تونسته باشم یه ذره بهتون کمک بکنم که نسبت به گوشی‌های شیائومی دید بازتر و شفافتری رو داشته باشید. تجربه خریدتون رو نسبت به این برند حتما با من به اشتراک بذارید، توی کامنت ها بنویسید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگه این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا می‌کنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت می‌ذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.